سلام، وقت بخیر. تو این ویدیو میخوایم بگیم که چطور میتونیم آبجکت های پیچیده رو بین صفحات بلیزرمون پاسکاری بکنیم یا پاس بدیم. من اینجا الان یک اپلیکیشن بلیزری دارم که در اصل یک لیستی از پرسونل ما داره. هر پرسونل ما یک نیم داره و یک فامیلی. اینجا میتونه کلاسش رو ببینید. خب طبیعتا هر موقع من اینو کلیک بکنم به صورت یک جدول میاد این لیست پرسونل رو به کاربر نشون میده. وقتی روی این دکمه کلیک میکنم میره تو صفحه ویدر و این پرسونل در اصل میخوایم پاس بدیم به صفحه ویدرمون. خب طبیعتا ما میدونیم برای پاسکاری پارامترها بین صفحات ما یک راهی داریم به این شکل. ما اینجا میتونیم یک پیج دیگه درست بکنیم به این شکل. اینجا یه دونه اسلش مثلا میزنیم و اینجا میتونیم پارامترمون رو بدیم، بگیم این پارامتر از پیج که اومد بیاد توی این پیج ستش بکنه. مثلا اسمش رو میذارم لیست پیج مثلا آیدی و نوعش رو اینجا میتونم مشخص بکنم. همونطور که میبینید ما فقط انواع ساده رو میتونیم بین صفحاتمون پاسکاری بکنیم. ببینید الان پارامترهای ما فقط به این شکل بولین و دیت تایم و دابل و فلوت و جی یو آیدی و اینت و لانگ. ما فقط اینا رو میتونیم بین صفحاتمون به صورت مستقیم پاسکاری بکنیم. پس ما چطور میتونیم این لیست پرسونل رو بفرستیم به صفحه ویدرمون؟ راه سادهش اینه که این لیست پرسونل رو توی یه جایی قرار بدیم که هر دو تا پیجمون به اونجا دسترسی داشته باشن و بعد یک کلید براش در نظر بگیریم و بعد فقط اون کلیده رو برای پیج دوم یعنی ویدرمون بفرستیم و تو پیج دوممون بریم دوباره از اون فضایی که دو تا پیجمون دسترسی دارن از طریق اون کلید اون آبجکت رو بگیریم و بیاریم توی صفحه دوممون. بهترین راه حل و بهترین فضایی که توی بلیزر و ASP.NET Core برای ما وجود داره مموری کش هست. یعنی به چه شکل؟ من اینجا یه دونه جی یو آیدی درست میکنم، یک پارامتری درست میکنم به اسم جی یو آیدی، اسمش هم میذارم لیست جی یو آیدی. این یک پارامتره، پس پارامترش رو من اینجا ست میکنم. میام توی کدم پیش پروپرتی یه پارامتر از نوع جی یو آیدی به اسم لیست، اسمش چی بود؟ به اسم لیست جی یو آیدی. پارامتر حتما قبلش پارامتر رو بذارید. این پارامتر پیجم. اوکی، بعد توی صفحه هم که قراره اون لیست پرسونل رو بفرستم تو این پیجم، درسته؟ من اینجا توی آن کلیکم از نویگیشن منیجر استفاده کردم. یعنی اینجکت نویگیشن منیجر رو ما قبلا توضیح دادم توی ویدیو سرویس های پیش‌فرض بلیزر. اینجا اینجکتش کردم و حالا میخوام بفرستمش سمت نویگیشن به همراه لیست پرسونل هم دیگه. چیکار میکنم؟ برید اینجا نویگیشن منیجر رو زدم و بعد نویگیت تو ویدر. منتها یه جی یو آیدی قبلش درست میکنم به اسم جی یو آیدی، مثلا به اسم کی. یه جی یو آیدی اینجا درست کردم و بعد سرویس در واقع مموری کش هم من اینجا اینجکتش میکنم به اسم آی مموری. آی مموری کش کردن از یوزینگ مایکروسافت اکستنشن کشینگ مموری باید یک اینجا یوزینگش رو انجام بدید. آی مموری کش به اسم مموری کش و بعدش این لیستی که من اینجا دارم توی مموری کش سرورم در اصل میذارم. پس میشه مموری کش دات. ببینید اینجا باید چه چیز داره، ست داره، یعنی یه چیزی رو میخوایم توی مموری کشمون ست بکنیم. بعدش به ما میگه کلید بده و اون آیتمی که میخوای توی کشت قرار. کلید ما میشه همین جی یو آیدی ما، این کی، و بعدش لیست پرسونل توش قرار میدیم. وقتی که تو مموری کش قرار دادیم دیگه اینجا میایم این جی یو آیدی رو برای در واقع پیج ویدر یا دوممون میفرستیم. این جی یو آیدی رو براش فرستادم. حالا توی ویدر چطور بگیریمش؟ من اینجا پارامترش رو ست کردم یه لیست جی یو آیدی، درسته؟ گفتم از نوع جی یو آیدی هم هست و بعدش اینجا که پارامتر ست کردم ما قبلا توی چرخه زندگی کامپوننت ها گفتیم به محض اینکه کامپوننت پیج در واقع میخواد اینشالایز بشه، ساخته بشه، اولین متدی که
در واقع صدا زده میشه آن پارامتر ست هستش. override آن پارامتر ست و آن پارامتر ست اصلی. خب اونجا چون در واقع تسک زیادی انجام نمیشه، همین آن پارامتر ست معمولی صدا زده میشه. توی اینجا که بریم در اصل این جیو آیدی ست شده، درسته؟ من اینجا لیست پرسونال اینجا دارم که نال هست. به محض اینکه پارامتر لیست جیو آیدی پر میشه از طریق پیج دیگه به این پیج ارسال میشه، من میام این مموری کش رو صدا میکنم. اول سرویس مموری کش هم اینجا اینجکتش میکنم. اینجکت آی مموری کش یه یوزینگش رو باید انجام بدیم به اسم آی مموری کش. حالا میریم از طریق مموری کش و از طریق این کلیدی که پیج هوم برای ما فرستاده اون آبجکتمون رو میگیریم. میشه لیست پرسونلمون، درست میشه مموری کش دات گیت داره اینجا. بعد اینجا میگه اون کلید رو به من بده. کلیدمون همون جیو آیدی بود که از اون پیج برامون ارسال شد. اینجا البته تایپش هم باید بهش بگیم دیگه، چون وقتی گت ما ببینید بچه آبجکت برمیگردونه. برای اینکه بگیم چه تایپی هست اینجا باید تایپش هم بهش بگیم. میگیم تایپش یک لیست پرسونال هست. اینجا خود مموری کش میاد مدیریت میکنه، اون آبجکت رو از مموری کش میگیره، تبدیلش میکنه به لیست پرسونال و در اختیار ما قرار میده. میریم یک بار ستش بکنیم. من یک بریک پوینت اینجا میذارم، یه دونه بریک پوینت توی این هوم هم میذارم، این هوم. خب یه خطایی داریم. مموری کش میگه مموری کشمون رجیستر نشده، چون من این بلیزر رو در اصل روی حالت سرور ساید رندرینگ گذاشتم. مموری کش رو رجیستر نکرده برای من. اگر این پیام داد بیاید حتما یه دونه سرویسش رو اینجا بذارید دیگه. میشه builder.service.add مموری کش. اینجا سرویسش رو که بذارید اونور میتونید اینجکتش بکنید. بعدش من اینو رام میکنم. یعنی صفحه هوم من لیست پرسونال داره نشون میده. به محض اینکه اینو بزنم میاد اینجا، این صفحه هوم منه. یه جیو آیدی برای ما درست میکنه و بعد مموری کش رو از طریق این کلید میذاره توی مموری کش سیستممون، یعنی توی مموری حافظه سرورمون، و بعدش میاد نویگیت میکنه توی ویدر به همراه کلیدمون. در اصل میاد این آدرس رو صدا میزنه، این آدرس رو صدا میزنه و بعد پارامترمون ست میشه. من اینجا رانش بکنم ببینید اومد اینجا خب نال میزنه، چون قبل از اینکه پارامترمون ست بشه در اصل میخواد اون ویو رو یه بار اینشیالایز بکنه، به خطا میخوره. پس اینجا من میزنم اگر نال نبود بیاد این کار بکنه که این خطا نخوره. if بعد چون من توی پیج در اصل ویدرم دارم یه فوریش میذارم، من اون لیست پرسونال میخوام نشون بدم دیگه، درسته؟ پس میگه if لیست پرسونال نال نبود، مخالف نال نبود، بیاد این کار بکنه که به خطا نخوریم. در اصل ما فرصتی نمیدیم که پارامترمون ست بشه، سریع میخواد ویو رو نشون بده و این اتفاق میفته. من دوباره رانش میکنم. اینو میزنم، ببین الان اومد اینجا. خب این یه گونه کلید میسازه. بریم بعدی. حالا اومد اینجا لیست جیو آیدی رو ببینید بچه‌ها گرفت، از اون جیو آیدی پر شد گرفت و حالا لیست پرسونل رو پر میکنه. الان لیست پرسونل رو کنید پر شد و همون دوتا آبجکت رو اینجا داره. میریم که رام بکنیم. ببینید اینجا تو پیج بیدرم همون لیست پرسونل رو آورد و نام خالدیه رو آورد. خب راه دیگه هم داره، مثلا شما یک سرویس سینگلتون درست بکنید و خودتون دستی اون رو مدیریت بکنید و بعدش که این کار رو انجام دادید و آبجکتتون رو پاس دادید سمت ویدر، میتونید اون رو پاک بکنید. اگه آبجکتتون مثلا آبجکت بزرگه خیلی راحت هست. این میشه مموری کش دات دیلیت که نداره، ریموو داره. ببینید ریموو که بزنید اینجا دوباره کلید از شما میخواد. کلیدمون هم همین لیست یو آیدی هستش دیگه. ست میکنیم و بعدش از مموری حذف میکنیم. اگه آبجکتمون سنگین باشه که مشکل در واقع به مموری نخوریم. میزنم. ببینید اومد اینجا ست کرد. خسته نباشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.